روز خوش دوستان عزیز، خوش اومدید به کانال من مریدات ام بافتنی. امروز قراره با هم آموزش بافت این پترن بسیار زیبا رو داشته باشیم که این بافت ما در 20 رج کامل میشه. این قسمت جلوی کار هستش و این قسمت پشت کار هستش به همراه نقشه خانی که این بالا میذارم و این که با وجود این که بافت ما پیچ هستش به هیچ عنوان بافت من جمع نشده و این که به نظر سخت میاد ولی با من بافی بسیار بافت ساده و دلنشینی داره. فقط قبل از اینکه آموزش رو ببینیم اگر تا الان عضو کانالم نیستی حتما دکمه سابسکرایب رو فعال کن که من هر هفته با آموزش های جذابی در خدمتتون هستم. بریم با هم آموزش رو ببینیم. برای بافت این پترن ما باید تعداد دونه‌ای که براش در نظر بگیریم مضربی از 32 باشه، یعنی 32 تا 32 تا به اضافه 8 دونه برای ابتدای کار، 8 دونه برای انتهای کار و اینکه 2 دونه برای ابتدا و انتهای کارمون. ما چون از رج اول پیچ داریم، حالا شما اگر خواستید که کلاه باهاش ببافید یا حالا بلوز که پایینش رو حالا دوست دارید رکن بدید یا کش بافت بدید. منتها من چون از ابتدای کار میخوام این بافت رو انجام بدم با 2 میل اومدم سر انداختم که دونه ها یه مقداری گشادتر بشه. حالا میام 1 دونه میل رو در میارم به این شکل و حالا شروع میکنیم به بافت. طبق نقشه دونه هایی رو که به صورت یعنی خطوطی که به صورت افقی هست یعنی به رو و خطوطی که به صورت عمودی هست یعنی به زیر و اون قسمت هایی که قرمزه یعنی جابجایی دونه ها. میام حالا من مارکرم میذارم، شما مثلا هر 32 تا 32 تا میتونید مارکر رو بذارید که مدلتون رو گم نکنید. میام دونه حاشیه رو میبافم به این شکل و 2 دونه به رو. پس 1 2 دونه به رو میبافم. حالا باید این 4 تا ببینید به حالت قرمزه. از این 4 دونه 2 دونه دوم رو میبینید چقدر دونه هام آزاد و راحته. 2 دونه دوم رو از جلو میگیرم و 2 دونه اول رو از پشت به این شکل میارم سر میل. حالا به من میگه 2 دونه به زیر بباف. پس این 2 دونه اول به زیر بافته میشه و 2 دونه بعد به رو بافته میشه. الان شد 2 4 6. 2 تای دیگه باید ببافم. به من میگه 2 دونه به رو بباف. 8 تای من تموم شد. پس مارکر میذارم. حالا میرم روی 32 تا. میام 2 دونه به رو میبافم. اینجا الان 2 دونه به رو بافتم. حالا باز دوباره باید جابجایی از این 4 تا میام 2 تای دوم رو از پشت میگیرم و به این شکل و 2 تای جلو رو 2 تای اول رو از جلو. حالا میارم سر میل. 2 دونه باید به رو ببافم و 2 دونه باید به زیر طبق نقشه به این شکل. حالا 1 2 3 4 5 6 دونه باید به رو ببافم. پس 1 2 3 4 5 6. منم نقشه جلومه، طبق نقشه دارم پیش میرم. حالا الان به ما باز از این 4 تا میگه 2 تای دوم رو از پشت بگیر و 2 تای اول رو از جلو. یکی رو باید ملکه ذهنتون کنید. من 2 تای دوم رو برای خودم در نظر میگیرم. حالا میگه هر 4 تا رو به زیر بباف.
2 3 و 4. حالا میریم روی چارتای بعدی. قرمز رو میبینید؟ داره به من میگه دوتای دوم رو از جلو بگیر. پس دوتای اول میشه از پشت. به این شکل دونه ها رو میگیرم، میارم سر میل و حالا به من میگه اول دوتا دونه به زیر بباف و بعد دوتا دونه به رو. به این شکل. حالا 2 4 6 تا میگه به رو بباف. پس 1 2 3 4 5 و 6. 6 تا به دونه به رو میبافم. حالا میام دوباره دوتا دونه دوم رو میبینید، من دوم رو در نظر میگیرم. دوتا دونه دوم رو از جلو میگیرم و این دوتا دونه از پشت. دوباره میارم سر میل، میگه دوتا دونه رو به زیر بباف اول. 1 2 و حالا دوتا دونه بعد به رو بافته بشه. حالا دوتا دونه به رو میبافم. ببینید حالا با خط قرمز مشخص کرده. این قرمز یعنی اینکه 8 تای آخرمونه. ما اگر دوباره 32 تا داشتیم، دوباره این 32 تا از این قسمت شروع میشد. حالا به ما میگه دوتا دونه به رو بباف و از این 4 تا از پشت بگیر دوتای دوم رو به این شکل و این دوتا و حالا بیار سر میل به این حالت. حالا دوتای اول رو به رو بباف و دوتای بعد رو به زیر. حالا دوتا دونه به رو بباف و این هم که دونه حاشیه. رج پشت کار دونه حاشیه رو بر میدارم و شروع میکنم به بافت دونه ها به اون شکلی که میبینم، یعنی دونه های زیر به زیر و دونه های رو به رو. مارکر رو بر میدارم، دوباره ادامه میدم. پس من دیگه رج های پشت کار رو نمی بافم. رج های پشت کار به همین شکله. به همین حالت ادامه میدم. در رج 3 دونه حاشیه رو بر میدارم. حالا باید این 4 تا رو جابجا بکنم. میام دوتای دوم رو از جلو میگیرم و دوتای بعد رو به این شکل. حالا میارم سر میل و اول دوتا دونه به زیر میبافم و دوتا دونه به رو. حالا این 4 تا رو به رو میبافم. این میشه 8 تای اول. برای 32 تای بعدی 2 3 و 4 تا باید به رو ببافم. حالا از این 4 تا میام دوتای دوم رو از پشت میگیرم و این دوتا رو از جلو و حالا میارم سر میل. این دوتا دونه رو به رو میبافم و این دوتا دونه به زیر. به این حالت. حالا میام دوتا دونه به رو میبافم. 1 2 و میام این دوتای دوم رو از جلو میگیرم و این دوتا رو از پشت و به این شکل دوتا دونه به زیر میبافم و دوتا دونه به رو. حالا میرسم به این 4 تا دونه زیرم. میام به این شکل دونه رو بر میدارم، به این حالت میارم سر میل. پس دوتا دونه دوم از جلو و حالا 4 تا دونه رو میبافم. 1 2 3 و 4. حالا دوباره جابجایی داریم. میام
این دوتا رو از پشت میگیرم، دوتای دوم رو، و این دوتا رو از جلو میارم سر میل و دوتای اول رو به رو میبافم و دوتای بعد رو به زیر. دوتا دونه به رو میبافم. حالا میام از این 4 تا، پس این قسمتی که این 4 تای اینجا رو جابجا کردیم 4 تا به رو بود دیگه، پس حواستون باشه دوتای آخر به زیر بافته میشه. میام دوباره از این قسمت دوتای دوم رو به این شکل جلو میگیرم و این دوتا رو از پشت میارم سر میل و دوتا دونه به زیر میبافم، دوتا دونه به رو. حالا میرسم به این قسمت، شروع میکنم به بافت رو. 1 2 3 و 4. مارکر رو برمیدارم، دوباره 4 تا دونه به رو میبافم. 1 2 3 و 4. حالا از این 4 تا دوتا دونه دوم رو از پشت میگیرم، به این شکل میارم سر میل و به این حالت اول دوتای به رو میبافم و دوتا دونه به زیر و این هم که دونه حاشیه. رج پشت کار همون شکلی که میبینم میبافم. در رج 5 دونه حاشیه رو برمیدارم، دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. پس طبق نقشه در رج 5 مثل رج های زوج دونه ها رو به همون شکل میبافم. دونه رو به رو، دونه زیر به زیر. پس میبافم. رج 6 رو هم میبافم تا رج 7. در رج 7 دونه حاشیه رو برمیدارم، از این 4 تا دونه این دوتا دونه دوم رو از پشت میگیرم و این دوتا دونه از جلو میارم سر میل، دوتا دونه به رو میبافم و دوتا دونه به زیر. 4 تا دونه به رو، 3 و 4. مارکر رو برمیدارم، دوباره 1 2 3 و 4. دوباره میام دوتا دونه دوم رو از جلو میگیرم، دوتا دونه اول رو از پشت. حالا میام این دوتا دونه رو به زیر میبافم و این دوتا دونه به رو. دوتا دونه به رو میبافم. 1 2. دوباره از بین این 4 تا دوتا دونه دوم رو از پشت میگیرم به این شکل، این رو میارم سر میل و حالا دوتا دونه به رو و دوتا دونه به زیر. دوباره میام از این 4 تا دوتا دونه دوم رو از جلو میگیرم و این دوتا دونه از پشت و حالا میبافم. 1 2 3 و 4 به این شکل. حالا دوباره از این 4 تا میام دوتا دونه دوم رو از جلو میگیرم و این دوتا دونه از پشت. حالا دونه رو به زیر میبافم. 1 2 و دوتا دونه به رو. دوباره دوتا دونه به رو میبافم. حالا از بین این 4 تا دوتای دوم رو از پشت میگیرم و این دوتا دونه از جلو به این شکل میارم سر میل، دوتا دونه به رو و دوتا دونه به زیر. 4 تا دونه به رو. 1 2 3 و 4. مارکر رو برمیدارم، دوباره
1 2 3 و 4. دوباره جابجایی داریم. میام دوتای دوم رو از جلو میگیرم و دوتای اول از پشت و به این شکل دوتا دونه به زیر، دوتا دونه به رو و این هم دونه حاشیه. ببینید کار به این شکل شد. درجه 9 دونه حاشیه رو بر می دارم، دوتا دونه به رو می بافم. حالا از این 4 تا میام دوتا دونه رو از پشت می گیرم دوم رو و این رو از جلو میارم سر میل و این دوتا دونه اول رو به رو می بافم و دوتا دونه بعد به زیر، دوتا دونه به رو. مارکر رو بر می دارم، دوباره میام دوتا دونه به رو می بافم. حالا باید جابجایی رو انجام بدم. میام دوتا دونه دوم رو از جلو می گیرم و به این شکل از پشت میام 1 دوتا دونه به زیر، دوتا دونه به رو. حالا 1 2 3 4 5 6 تا دونه به رو باید ببافم. پس 1 2 3 4 5 6 تا دونه به رو. حالا دوباره از این 4 تا میام دوتای دوم رو از جلو میگیرم و این دوتا از پشت به این شکل میارم سر میل و دوتا دونه به زیر میبافم و حالا این دوتا رو به رو میبافم. پس دیگه دوتا دونه به زیر بافته نمیشه، به رو میبافم. حالا میام دوباره از این 4 تا دوتای دوم رو از پشت میگیرم و این دوتا از جلو و میارم روی میل. حالا میام دوتا دونه به رو میبافم. پس این اولیش دوتا دونه ای که به زیر بود رو به رو میبافم و دوتا دونه به زیر. در واقع اینجا الان ما 4 تا دونه به رو داریم. حالا 2 4 6 تا دوباره به رو باید ببافم. 1 2 3 4 5 و 6. دوباره از این 4 تا دوتا دونه دوم رو از پشت میگیرم و این دوتا دونه از جلو. دوباره دوتا دونه به رو میبافم و دوتا دونه به زیر. دوباره دوتا دونه به رو. مارکر رو بر میدارم، میرم روی 8 تای بعدی. میام دوتا دونه به رو میبافم. دوباره باید جابجا انجام بدم. میام دوتا دونه دوم رو از جلو میگیرم و این دوتا دونه از پشت میارم سر میل. دوتا دونه به زیر میبافم، دوتا دونه به رو میبافم و این دوتا هم به رو و دونه حاشیه. به این شکل رجه پشت کار رو میبافم. در رجه 11 دونه حاشیه رو بر میدارم و 4 تا دونه به رو میبافم. 1 2 3 4. حالا از بین این دونه ها باید دونه پشت رو به این شکل دونه دوم رو از پشت بگیرم و این دوتا دونه از جلو میارم سر میل و این قسمت کل دونه ها رو باید به زیر ببافم. پس به رو هم به زیر بافته میشه. به این شکل این 8 بافته میشه. مارکر رو بر میدارم، دوباره جابجایی دارم. بلافاصله این دوتای دوم رو از جلو میگیرم و این دوتا از پشت. دوباره کل دونه ها به زیر بافته میشه. پس 1 2
3 و 4. پس دونه های رومونم این قسمت به زیر بافته میشه. دوباره باید 6 تا دونه به رو ببافم. 1 2 3 4 5 و 6. دوباره میام جابجایی رو انجام میدم. 2 تا دونه دوم رو از جلو میگیرم و این 2 تا دونه از پشت. 1 2 و 2 تا دونه به رو. 4 تا دونه به رو. 1 2 3 4. دوباره از این 4 تا میام 2 تا دونه دوم رو از پشت میگیرم و این 2 تا دونه از جلو میارم سر میل و اول 2 تا دونه به رو میبافم و بعد 2 تا دونه به زیر بعدی رو. دوباره 4 تا دونه به رو میبافم. 1 2 3 4 5 6 تا دونه به رو میبافم. 6 تا دونه به رو میبافم. دوباره جابجایی دارم. میام این دوتا رو به این شکل میگیرم از پشت. این رو از پشت میگیرم و این دوتا هم از جلو میارم سر میل. دوباره دونه های رو به زیر بافته میشه به این شکل. مارکر رو بر میدارم. 2 تا دونه دوم از جلو از پشت. 4 تا رو به زیر میبافم. دوباره 1 2 3 4 تا دونه به رو و این هم دونه حاشیه. کار رو ببینید. پشت کار رو میبافم. درجه 13 دونه حاشیه رو بر میدارم. 2 تا دونه به رو میبافم. حالا برای جابجایی میام 2 تا دونه دوم رو از جلو میگیرم و این 2 تا دونه از پشت به این شکل میارم سر میل و 1 2 تا دونه به زیر میبافم و 2 تا دونه به رو به این حالت. حالا این دوتا رو باید جابجا بکنم. میام 2 تا دونه دوم رو از پشت میگیرم به این شکل و به این حالت مارکرم در میارم و این 2 تا دونه هم از جلو میارم سر میل و به زیر میبافم. 2 تا دونه رو که بافتم مارکر رو میذارم چون اینجا 8 کامل میشه و 2 تا دونه زیر بعدی رو میبافم. 1 و 2. دوباره میام از پشت 2 تا دونه دوم رو میگیرم و این قسمت از جلو و میبافم. اینجا میشه 2 تا دونه به رو و این قسمت میشه 2 تا دونه به زیر. حالا 2 تا دونه به رو میبافم. باز از این 4 تا میام 2 تا دونه دوم رو از جلو میگیرم و این 2 تا دونه از پشت میارم سر میل. 2 تا دونه به زیر. 2 تا دونه به رو. حالا میشمارم 1 2 3 4 5 6 7 8 تا دونه به رو باید ببافم. پس 1 2 3 4 5 6 7 8 تا دونه به رو میبافم. حالا از بین این 4 تا دوباره 2 تا دونه از پشت دوم و به این شکل میارم سر میل. 2 تا دونه به رو و 2 تا دونه به زیر. دوباره 2 تا دونه به رو. دوباره از این 4 تا 2 تا دونه دوم رو از جلو میگیرم و این 2 تا دونه از پشت.
دوباره میارم سر میل، 1 2 و 2 تا دونه هم به رو. حالا این 4 تا از این قسمت مثل اینجا میام از پشت 2 تا دونه دوم رو میگیرم، مارکر رو در میارم، دوباره این 2 تا رو در نظر میگیرم به این شکل. 2 تا دونه به زیر رو که بافتم، دوباره مارکر رو میذارم و 2 تا دونه بعد دوباره جابجایی دارم، از پشت 2 تا دونه دوم رو میگیرم و از این قسمت 2 تا دونه رو از جلو دوباره میارم سر میل، 1 2 تا دونه به رو و 2 تا دونه به زیر. 2 تا دونه آخر رو هم میبافم و این هم که دونه حاشیه. به این حالت رجع پشت کار رو میبافم. در رجع 15 هم باز دوباره دونه ها رو به همون شکلی که میبینم طبق نقشه میبافم. پس رجع 15 هم به همین شکل بافته میشه. رجع 16 هم دوباره میبافم تا دوباره برگردم. پس به همین ترتیب ادامه میدم. 16 رو هم میبافم. در رجع 17 دونه حاشیه رو برمیدارم، 2 تا دونه به رو میبافم. حالا میرسم به این 4 تا، میام 2 تا دونه دوم رو از پشت میگیرم به این شکل و این 2 تا دونه از جلو میارم سر میل، 2 تا دونه به رو و 2 تا دونه به زیر. دوباره جابجایی داریم. از پشت 2 تا دونه دوم رو میگیرم به این حالت و این هم 2 تا دونه اوله. دو تا دونه اول رو میبافم، مارکر رو میذارم و دوباره 2 تا دونه دوم. دوباره جابجایی دارم. 2 تا دونه دوم رو از جلو میگیرم و 2 تا دونه به زیر رو میبافم و 2 تا دونه به رو به این شکل. دوباره میام 2 تا دونه به رو میبافم. حالا از اینجا دوباره جابجایی دارم. 2 تا دونه دوم رو از جلو میگیرم و به این شکل میارم سر میل، 2 تا دونه به رو میبافم و این هم 2 تا دونه به زیر. 2 4 6 8 تا دونه به رو. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. دوباره میام از اینجا 2 تا دونه دوم رو از جلو میگیرم و این 2 تا دونه از پشت. دوباره 2 تا دونه به زیر و 2 تا دونه به رو. دوباره 2 تا دونه به رو میبافم. از این 4 تا میام 2 تا دونه دوم رو از پشت میگیرم و این 2 تا دونه از جلو. دوباره میارم سر میل، 2 تا دونه به رو و 2 تا دونه به زیر. حالا میام از این قسمت 2 تا دونه رو از پشت میگیرم، مارکر رو در میارم، این 2 تا دونه از جلو. 1 2 تا دونه به زیر، مارکر رو میذارم و دوباره 2 تا دونه به زیر. دوباره جابجایی دارم. 2 تا دونه دوم رو از جلو میگیرم، 2 تا دونه از پشت.
2 تا دونه به زیر میبافم و حالا 2 تا دونه به رو و این هم که 2 تا دونه به رو و این هم دونه حاشیه. به این حالت رج پشت کار رو میبافم. در رج 19 دونه حاشیه رو بر میدارم و 4 تا دونه به رو. 1 2 3 4. حالا از این 4 تا دونه میام 2 تا دونه دوم رو از جلو میگیرم و این 2 تا دونه از پشت. به این شکل میگیرم میارم سر میل. اول میام 2 تا دونه به زیر میبافم و 2 تای بعد رو میام از رو میبافم. پس اینجا دونه های زیر من تبدیل به رو میشه. مارکر رو بر میدارم، بلافاصله جابجایی دارم. میام از این 4 تا 2 تای دوم رو از پشت میگیرم به این قسمت، 2 تا هم از جلو. به این شکل میارم سر میل. اول میام 2 تا دونه از این زیر رو به رو میبافم و 2 تای بعد رو به زیر. 2 4 2 4 6 تا باید به رو ببافم. پس 1 2 3 4 5 و 6. پس 6 تا دونه به رو میبافم. دوباره میرسم به این 4 تا دونه، میام از این قسمت به این حالت میگیرم، جابجا میکنم و 2 تا دونه به رو میبافم و 2 تا دونه به زیر. 4 تا دونه به رو میبافم. 1 2 3 4 و این 2 تا دونه رو از جلو میگیرم از 4 تا و این 2 تا از پشت. میام 2 تا دونه به زیر و 2 تا دونه به رو. حالا 6 تا دونه به رو. 1 2 3 4 5 و 6. میام 2 تای دوم رو از جلو میگیرم و این 2 تا از پشت. به این شکل میارم سر میل. 2 تا دونه اول رو به زیر میبافم و این 2 تای بعد رو به رو. پس دونه های زیر من تبدیل به رو شد. مارکر رو بر میدارم، میرم از پشت، 2 تا دونه دوم رو میگیرم به این شکل، میارم سر میل. میام 2 تا دونه اول که به زیر بود و به رو میبافم. 1 2 و این 2 تا دونه به زیر. 4 تا دونه به رو. 2 3 و 4 و این هم دونه حاشیه. کار رو ببینید. پشت کار رو میبافم و کار تمام میشه.